کثیف. اللهم صل علی محمد و آل محمد. از بس خوشگلی 1000 ماشاءالله. آدم عاشق باشد و نتواند به کسی بگوید. غم انگیز نیست؟ مگر نمی شود آدم صدای گریه خودش را 4 سال پیش شنیده باشد؟ گوش بدید چی میگم. جزام شیوع پیدا کرده، همش زیر سر اون کوزه‌گره. حسینا مال من است، باید دارش بزنیم.